خب اینجا در این ویدیو با توجه به ویدیو قبلی که داشتیم من میخوام یه نکته خیلی مهمی آموزش بدم که پیرو همون ویدیو قبلیه و یه تمرین تکمیل تریه. ببینید مثلا من یه فعلی مثل فشتین رو انتخاب میکنم. فشتین که توی درس‌های قبلی ما تلفظش رو یاد گرفتیم، عناصرش رو، این حروف که کنار هم دیگه فشتین خونده میشه. فشتین به معنی فهمیدن. یه فعل با قاعده است. خب من میتونم الان همه اینا رو تو همه فرما صرف بکنم. مثلا میگم ich verstehe. ich verstehe. من میفهمم. درسته؟ همین اینو میتونیم ادامه بدیم. Du verstehst. تو میفهمی. Er versteht. Sie versteht. Es versteht. او میفهمه. Wir verstehen. ما میفهمیم. Ihr versteht. شماها میفهمید. Sie verstehen. آنها میفهمند. Sie verstehen. شما میفهمید. برای سوالی جای فعل و فاعل رو عوض میکنه. verstehe ich. آیا من میفهمم؟ verstehst du. آیا تو میفهمی؟ versteht er. versteht sie. versteht es. آیا او میفهمد؟ verstehen wir. آیا ما میفهمیم؟ versteht ihr. آیا شما میفهمید؟ verstehen sie. آیا آنها میفهمند؟ verstehen sie. آیا شما میفهمید؟ بعد منفی میکنم. ich verstehe nicht و ادامه میدم. من نمیفهمم. Du verstehst nicht. تو نمیفهمی. Er versteht nicht. Sie versteht nicht. Es versteht nicht. که میشه باز او نمیفهمد. مذکر مؤنث خنثی. Wir verstehen nicht. ما نمیفهمیم. Er versteht nicht. شماها نمیفهمید. Sie verstehen nicht. که میشه آنها نمیفهمند. Sie verstehen nicht. شما نمیفهمید. حالت در واقع رسمی. یه دونه امری هم داشتیم که اینطوری میشه. bitte verstehen Sie. bitte مصدر و Sie علامت تعجب. bitte verstehen Sie. لطفاً بفهمید. bitte verstehen Sie nicht. لطفاً نفهمید. این امر منفی و مثبت رو میتونیم درست کنیم. و شما برای هر فعلی که تا الان اون بالا داشتیم میتونید این تمرین رو هم به صورت کتبی هم شفاهی انجام بدید. البته فشتین به معنی فهمیدن و درک کردن هم هست. یعنی بیت فشتینزی میتونه معنی اینو داشته باشه که لطفاً درک کنید. اینطوری هم میتونه معنی بده. هم میتونه معنی لطفاً بفهمید. و این یه تمرین خیلی کاربردی درسته که شما کم کم با این تمرین صرفایی که برای همه فرم انجام میدید، چون ببین برای هر فعل الان تقریبا حدود میتونم بگم 40 تا جمله درست شد برای فرم سوالی، منفی، خبری، امری. و شما برای هر کدوم از این فعلایی که خوندیم این تمرین رو انجام بدید، کم کم دیگه زبونتون هم عادت میکنه به آلمانی و تکرار زبان آلمانی.